با بلاز کردم که مادر از این رسوندم. های من نمیفهم از اون چای شده یک لقمه نون یک پیاله چای به دست این بچه خوری نکرد. کمی برو کمو به سرای گوشنه توشنه این پیاله چای لقمه نون ببره. نمیفهمم چه کار کنم، با خدا دیوانه شدم، هیچی نمیفهمم، دیوانه شدم. افتادم خدا با بلا افتادم. چه کار کنم؟ من نمیفهمم چه کار کنم، دیوانه شدم. با کجا بودی تو؟ چه؟ میگم با کجا بودی؟ بیبری بس. بیبری بس چی کردی چی؟ بخون میگشتم. خوبه والا. میگم تو هم زن نگفتی که این به سرای همین توشنه گوشنه چه کار میکنه، صبح بخوری بیروشی بیایی چاش بیایی باید بخوری و بری نمازخون بیایی، همینطور گذاره میشه. به سرا گوشنه این بخوب چای ببریم، نون ببریم، او ببریم، همه چیز ببریم. یعنی تو هم چه شما خاطر که به سرای ما برات شما چای و نون و او کش کنم. یعنی پس تو هم چه کار کنم؟ خرج زیادی دارم با تو بدم با بلاز کردم. نه با اول فکرها خوب میکردیم ماما. اول فکرها خوب کردم. همین تا بچه خوبی بیدی که میگفتم رمضان میگفتی بله بابا چی نی، حال تو جواب من سربالا میدی چی آواز شده؟ سربالا و سرپینی چی داره ما بخون میگردم تاشون به تعمیدی چکار کنم؟ یعنی پرده تعمیده میشه؟ ها دیگه فعلا کمیته میشه چکار کنم؟ جواب سربالا نده. جواب سربالا اشتباه دادم. ما کار نمیکنم به تعدیم، ما به بلا کلنگ نمیزنم، ما دیغونی و کشت زراعت ما به تا لوشا نمیشم. میگم تو مادر تو بس نواسطه تو به من بالشی، حال بار شدی به تکلمه، آخه چه ریته میکنی؟ ما به باره و باله و اینا نمیفهمم. من همین تا خوش دارم به تعمی دی به زیر می درختا به می سایا هر جا میلم شد بشینم، هر جا میلم شد وقت برم. مثلا همین به می رقم زندگی خوش دارم دیگه چیکار؟ این تو پرده تو نمیشه. حال که فعلا میچله به ما میشه چیکار کنم؟ این تو گنده فکر کردی نمیچله. بفهمیدی؟ یارمه از اول فکرها خور میکردیم که مثلا ما به چاندر شمانم به شما علد کار نمیکنم. به چاندر منی که علد کار نمیکنی، اقلا به همه خونه شریکی، جز به همه خونه مگر یک چیز به دوست تو باشه. چی به دوست ما باشه؟ یک زحمتی. اقلا میتونی برای سرا بیا یک پیاله چای بیاری، به تو گو نگو تو برو کوبکی. صحیحه دیگه. ما کوارو مازی کارا نمیشه. خب اختیار خوردانیم شما خودت تو حال باز گپ میزنم، صبر بکن. چی گپ داریم این جمال بگه مرگ. صبر بکن دیگه اصلا دیگه حوصله ندارم دیگه، ولوارم نیه دیگه که خودت تو گپ فکرها خو اول میکردیم. فکرها خو ما بکردم. فکر میکردیم. خود مادرت هم گپ میزنم، خودت هم گپ میزنم. ما به خدمتتون گپ نیه. برو هیچ چی جواب مصر والا میده. نماز شام غریبی رو به من کرد، آی جان محبوب، دلم جولان زد و یاد وطن کرد. آی کجی جان اشتنی دل نیرلا خیلیت جان جوری گوسفندار همین چی جمع نمیکنی کجیر بخون خود نگین که بیخی ایونا پفتر شده گرم هوا نمیفهم خود یه گوسفندا ما چه کار کنم. الله جان همین جگا از سرزمینا بیام آدم بنده شدم به شیشت اون گوسفندا خو همین جگا نگاد. اینا دونه چنده بخریدی کجی؟ اینا دونه 5.5 ازا گرون خریدی بچ نیه اینا گوسفند غریقه که گردن و بعد نیه 6 ماه جمع نکنی میشه 9000 10,000 بیت نیه للا نیرلا شما یک اشتباهی بکردی. چی گپا باز؟ امی کوکوم شما بدبخت کردیم، امی کوکوم شما بیچاره کردیم، امی کوکوم شما به سر ظلم کردیم. کوکاتو ما بیچاره کردم. دلیل این ما با تو بگو. با کوکاتو کسی مرغ مرده خور نمیداد. نو صاحب زن و خونه کردم، صاحب زندگی کردم، کاروبار جور کردم و بدبخت کردم. نه همین ما بگو. بچه جوانی نام خدا اماری به پیش کتابشم جیگر کندی و کار میکنه. کل کارا و زمینداری های را همو بچه ها میکنه. ما چی بدبختی کردم بزی؟ تو بگو. بدبخت کردیم، او میتنا کردیم، در بدر کردیم، او خاک بسر کردیم، او بقما دنیا انداختیم.
برفتیم قرار کرده زن گنده بریو دادیم، بچه گنده بریو دادیم، انال بچه هم به سر شاخ شده، زنی هم به سر شاخ شده. بیخی کاکا بیچاره من شو خو شو نمیدونه، روز خو روز نمیدونه، از زن خو هم میترسه، بچه خو هم میترسه. رمزون ببینی میگی اوه ای با معتومیه. امیتو به کاکام زور میگه خودی کاکام جغ جغ دندون دارم 24 ساعت. نه چای کاکام درک داره، نه نون کاکام درک داره، نه رخت درک داره، نه جو خوش شدن درک داره. اهنه ایته شما بپلیدیم برفتیم اشته زن به کاکا بیچاره ما دادیم، اشته بچه ما داره که شاخ داره عدل متاسم. بکو برا رو خور بگردم. کاکا تو را نمیتو آدمو میستونه که میتو بچه ها کلون نداشته باشه. کاکا تو کسی که بچه و کاج نداشته باشه، کاکا تو هم پیر کسی نمیستونه. حالا کم کاکا تو سر بخونی و شد زندگی و تیا شد کاروبار جور شد دیگه گله دیگه چیه که تو میگه من گله دارم. بازم اگه شما گپ داریم خیر گپ بینی باشه ما بچی و رمضان که ببینم و میفهمونم میگم دیگه خودی میمو مغول مغول سر صدای نداشته باش. برو 4 روز میگه پرده خور بکو از این گپا تیر شد. او به حرف خود خونه میکنه. یعنی این کلال نیرولا مدda خو اگه شما با کاکام یک زن میدادین که سرده بخونه یک دقیقه من میره از تو پرسان کنم کاکا تو من به چی رقم بدبخت کدوم به چی رقم زندگی خراب کدوم نه همین بدبختی تو با ما بگو گفتون دیگه. خب ایکو بدبختی نداره برا اشته نداره. اگه شما زن میدادین که به حرف صلاح کاکام میبید به تر خشکی و میساخت به گوشنگی و سیری و میساخت، چرا کاکام ایته میشد؟ چرا خودی دید بچه میفتاد، بچه نوعال بگیری میفتاد، چرا ایته میشد؟ چرا اوقات طلاق میشد؟ چرا نونی که او به بیغمی و بیدردی میخود برای همه به رنج خونه بخود نصیبی هم میزنی جلوروی میکردیم، جلوروی عدل میکردیم. نصیبی هم کجی جان فایده نداره بله خوشنی شب گله کردن و درد نمیشونه. بیرولا تو خود خوراله به من جگاه پروفیسور داری گفتی من تو زن میدون کاکام برفتی زن دادی به چی دادی که شاخ به در کرده به جلو کاکام میسکه کاکام که پولدش به قصه گپ منع شد به حرف منع کرد به حرف تو که سر کاکا پیرمرد ملعنا ببینی اون زن دادی این که زنی که میبینی بچی رو تو نگاه کن رمزون تو نگاه کن خودت تو نگاه کن مرد رونا نه نمیشه احترام میگیره زنده نوول الله سلام علیکم اندلا باشه. باید دیگه به تا کوچه چای میخوری؟ بله به تا کوچه چای میخوری؟ تأثیرمون اون پخته یا خاطر کچیزه خاطر خیلی دوده بفهمیدی؟ مثل که مادر تو خیلی مایه به تو نقلم بیاورده چی رقمه؟ چرزنی زنی پیاله ندارم کیسا خو ما با کجا بدونم که پیاله داشته باشم به سرا پیاله چه کار میکنه؟ هم به خودم به سر همی کوچه بیام یک پیاله بودی خدا خبر نداشتم که جناب علی میان تشنه‌ام ماما شاگل جان یعنی مدر رمضان بستون بچه شما خیلی بچه گندی مردم میگن گندی ای سرکوشی میشینه گندی یعنی گیلک تو بیجا نشینیه خودی هم نشینی بکردی؟ نه بابا من گنده همه من بشینیه یعنی به خیرات عمومی به یک رو نمیده خودیا یعنی گیلک مر به نفس آورده به نفس ماما یک گپی بگم به حرفم میکنی؟ بگو مدر از اطلاق دیم بیای مدر من بستونه من خیلی بچه خوبه بیجا نشینی نیام مادر تو آقا گردنم بند باشه بابا گیلک گردن نویدون وقتم بدن من خیلی که من تور میبینم امیتایی که تور میبینم از رمضان دنده گردنم بند باشه نیه از هر پا من ملچه آزار نمیافه بفهمیدین؟ خدا که دیگه نکه بنیم مدر ریالتیم
بگیم بچه گندیه من میرم مادر گیلک نگه مادر گیلک مثلا. خب تو میشناسه کی مادر تو میشناسه کی مادر مادر رمضان اما تفنگم بزده باشه امروزی که شما خدا به دنیا داده که با ما خدا پسر داده. نه او همسایه وقتا خان نمی او وقتا توفنگ نبود دیونه او وقتا سازدول بود. ما جمع توی مانه دیگه بفهمیدیم من بچه خیلی بچه گلیم گردنم و من باشه علمه بیتر فکر کنم شما نباشه. ما تعلیم خود منه اگه مادر تو رو هم بستونم از رمضان بدتری میشی. آه نباشه بالاخره پول مولی نمایم ما پول مولی نمایم ام یک زمینی بدیم به خاک پیشکش نانمه. چنده باشه زمین کی؟ زمین 90 جری. خود دیونه هم گردن شدم بیزاریم بابا امو رمضان خود پرده خور میکنم بسته امو رمضان هر چی بگه به هر چی میکنم. خدا کنه که من رمضان اگرزی شما هزار قبوله کنه میته بزله بچه جو که تو به یک من نفهمین که مادر مکینه خوشی شما کینه او رو مایز بزنه که پیشی بجستم مایز بزنه به تجو که پیشی بجستم. چای تلخ بریدن دشمله نیه تو امیت آدمی هستی که همیجگاه 3 ساعت به پیش کشیستی و نگفتی چای بخورم. البته شما نون پخته داشتین که چای میخوری. خب از سهرا کو من صبح تنیره آتش میکنم. ما از سهرا کو بیامدون تو آتش میکردی. البته من مادر شما نم و برای مثلا خود چای بخوری چایی که به میگیمتی نقل اصلا به دندونا شما نقل میخوره جوردگی البته به عمر خود بابا شکر نخواه بله که چای من آتش تنوری میکنی یا تو چای میخوری نقلا کپه میکنی. من سوارا شما بفتا تشمایی آوریم. بله ماما چرا مر میگشتون در را بله من اشتباه کردم من غلط کردم. بله سلام علیکم وندن آواشی ماما نمیسی وندن آواشی. ها گله بله کجا میبری؟ چی؟ کجا میبری؟ میرم به اخله. کجا؟ اخله ننه من اون پخته دارم. ای دیونه بیا بریم خودم کاجا که تو سوری کارم میدم. سوریه خود نمیبینی که میرو کجا کنم؟ کاخره چند نمیده؟ خود یک سوری کارم با تو میدم دیگه. سیری؟ او ما سیری نداریم. ملو کاه ملو؟ او کس ملو نداره. خوانی ملو با جا میکن دست آخر میدم برای تو که ببینیم چند تا جا کنم؟ همون کار خلاص کنین دیگه. همون کار شما؟ چند ملو کاه هم 60 ملو کاه بشه بیشتر کنی بشه دیگه. احزال تایید قربان نگه سال جا کنیم اینو خلاص میشه. بابا جان باور کنید دیگه هم نفر هسته 4-5 نفر جا میکنین دیگه. مقدی چنده بودم؟ چنده بودم؟ 15 ریپیه. 15 ریپیه تو بودم خوشی خود یک ملو کاه ملو نمام 15 ریپیه بده. خب 15 ریپیه هم میدم تو ملو کاه هم میدم که مادر تو آتش تیروری کنه. چه عرستکی؟ عرستکی میگو حالا تو روز 15 ریپیه میگی و ملو 15 ریپیه میگی؟ نه پلو 15 ریپیه. ملو 15 ریپیه؟ برو کاکا برات کار خورد 15 ریپیه هم تو میدم یک ملو کاه هم تو میدم رفیق. اگه میری بیا که بریم. چاش چی؟ ویشنه چاشتن شو رو گوله دیگه. تو درو هرچی من خبر داشتم ننه میگفت سلوات مامان روز هر روز دیگه دمیروه. بخشش باشه روزا که فعلا باشه دیگه دمیرو نیه. بله شروع دیگه وتنی دل جمع باش.